در منابع حقوقی رومی و چینی بردگی به معنای مالکیت فردی بر فرد دیگر است. این مفهوم را در ایران زمین مشاهده نمی کنیم، زیرا در هیچ سندی به شاخصهایی مانند کار اجباری، نداشتن حقوق قانونی و قابلیت خرید و فروش انسان که ملاک اصلی تعریف بردهداری است اشاره نمی شود. از این رو می توان چنین نتیجه گرفت که بردگی مفهومی ایرانی نیست و تاریخ نویسان اروپایی و نویسندگان ایرانی مقلدشان به اشتباه آن را به تمدن ایران تعمیم دادند که همین امر باعث نتیجه گیری های نادرست و پر ابهامی شده است. مثلا برخی از نویسندگان واژه بندک را با بردگی یکی گرفتند، در حالی که واژه بندک در متون کهن پارسی به معنای شخصی است که به خاندانی وابسته است و با آن مفهوم بردگی که در سرزمین‌های دیگر رایج بوده کاملا متفاوت است. زیرا بندک‌ها در ایران حق تشکیل خانواده و حق مالکیت داشتند و در برابر کاری که انجام می‌دادند دستمزد می‌گرفتند. به همین دلیل در عمل بردگی به مانند آنچه در نقاط دیگر وجود داشته در ایران شکل نگرفت. یعنی هرگز در ایران زمین یک طبقه کارگر محروم از حقوق مدنی که قابل خرید و فروش باشد وجود نداشته است. پس واژه‌هایی که با برده مترادف گرفته شده در اصل برای توصیف طبقه‌ای از فرودستان به کار می‌رفته که حق مالکیت و حق شکایت، شهادت و دفاع از خیش را در دادگاه داشتند و حتی می توانستند خودشان را بازخرید کنند. از این رو باید آنها را کارگرانی فروپایه دانست، نه برده. واژه دیگری که معادل با برده ترجمه شده انا شهریک است. این واژه در حقیقت به اسیران جنگی اطلاق می شد که به کار گمارده می شدند. با اینکه این غلامان اسیران جنگی بودند اما از حقوق اجتماعی و قانونی مناسبی برخوردار بودند. مثلا اگر توسط اربابشان آسیب می دیدند می توانستند بعد از شکایت دیه دریافت کنند و همچنین هنگام آزادی سندی دریافت می کردند که آنها را دارای حقوق شهروندی می کرد و گاهی این قرارداد از ابتدا بین ارباب و غلام بسته می شد. همین امر نشان می دهد رابطه آنها رابطه سروری و بردگی نبوده، بلکه نوعی قرارداد حقوقی به شمار می رفت که بر مبنای آن ارباب می توانست مالک کل یا بخشی از تولید اقتصادی غلام شود و در مقابل نیازهای اولیه او را تأمین کند یا بعد از مدتی معین او را آزاد نماید. شواهد تاریخی دیگری که رواج بردهداری و نهاد پشتیبان آن را در یک جامعه نشان می‌دهد، نحوه برخورد با اسیران جنگی است. مثلا در چین و روم اسیران جنگی معمولاً بین سرداران و اشراف پخش می‌شدند و در زمین‌های کشاورزی یا معدن به بیگاری گرفته می‌شدند. همچنین یکی از روش‌های معمول رومیان برای کسب درآمد در زمان جنگ به بردگی گرفتن و فروختن اهالی شهرهای فتح شده بود، کاری که در ایران سابقه ندارد، زیرا هنگامی که اسیران جنگی به فرمان شاه به کاری گمارده می‌شدند، پس از انجام آن کار آزاد می‌شدند. نکته قابل توجه دیگر این است که ایرانیان در طول تاریخ نه تنها دیگران را به بردگی نمی گرفتند، بلکه همواره به عنوان نیروی رهایی بخش رفتار می کردند. نمونه مشهور آن آزادی یهودیان به دست کوروش بزرگ است. نمونه دیگر به دوران یزدگرد ساسانی برمی گردد. یعنی زمانی که هونها به قلمرو میان رودان حمله کردند و بعد از غارت و کشتار اهالی آنجا را به بردگی گرفتند. اما ایرانیان با سپاهی نیرومند بر آنها تاختند و
بعد از غلبه بر آنها 18,000 اسیری که اونها به بردگی گرفته بودند را به شهرهایی مانند تیسفون بردند و برایشان مقرری شامل نان و شراب و روغن تعیین کردند. سپس به تدریج آنان را به خانه‌هایشان بازگرداندند. با مقایسه رفتار سرداران ایرانی و رومی در موقعیت‌های مشابه و همچنین حقوق قانونی، نحوه کار و زندگی اسیران جنگی و غلامان در هر دو جامعه، به این نتیجه می‌رسیم که نبود نهاد بردهداری چه تأثیر عمیقی بر زندگی مردمان داشته است. تا جایی که مشهورترین شورش در روم توسط بردگان و به رهبری اسپارتاکوس انجام شده، در حالی که حتی یک نمونه شورش به مانند آنچه در روم مدام مشاهده می‌کنیم در ایران رخ نداده است و این خود گواهی محکم برای اثبات غیاب نهاد بردهداری در ایران است.